تا منتظر معلم هستیم تا بیاد و معش بشید. کارا اومدیم داخل رستوران و حالا غذا. سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز، امیدوارم دوستان یعنی الان ساعت 5:10 هستش و میخوام یه صبحونه ساده درست کنم و بعدش برم مدرسه، ولی تا الان بازم در حال درگیری هستم و هر کاری میکنم پلیس میاد این روزا، بازم این درگیری ادامه داره. حالا مقدار روغن ریختیم داخل مایتابه، میذاریمش روی اجاق گاز، پیازامون رو برمیداریم میریزیم، مقداری حالا زردچوبه چه رنگ خوشمزه‌ای بگیره، به اضافه مقدار فلفل. چونم زردچوبه کم زدم. پیازا سرخ بشن، بعدش تخم‌مرغا رو بهش اضافه میکنم. حالا ببخشید واقعا کیفیت ویدیو بده. چهار بس.
صبحونه چه تهیه کردم، واقعا خوش رنگه دیگه، نمیدونم خوش طعم هم هست یا نه. و این درگیری همچنان ادامه داره. خب اول بریم پمپ بنزین و مقدار بنزین سوختگیری کنیم و بعدش هم بریم سراغ معلمان. خب دوستان 30 لیتر بنزین زدیم، حدود $1.10 آمریکایی شد. بریم سراغ معلمان. منتظر معلم هستیم تا بیاد و بعدش بشد. 20 دقیقه شده و من داخل ماشینم و معلم هنوز نیومد. و این که وقتی کاری رو که واقعا وظیفه تو نیست انجام میدی و این کار رو مدام تکرار میکنی، برای بقیه به این صورت میشه که انگاری وظیفه توست و انتظار دارن این وظیفه رو، این کار رو البته همیشه به صورت نحو احسن انجام بدی، در حالی که این واقعا این گونه نیست و فقط دارن بهشون لطف میکنن. من حالا از معلمان نه پول بنزینی میگیرم و نه واسه تعمیر ماشین پولی میگیرم، ولی خب بعضی از رفتارها واقعا ناشایسته. این که من حتما باید برم در خونه شون و اونا رو سوار ماشین کنم. حالا منطقه لردگونم منطقه هستش فقط پر از دست اندازی و جاده‌های بسیار وحشتناکی داره و رفت آمد داخل این جاده ها واقعا آسیب وحشتناکی به ماشین میزنه. امیدوارم که متوجه شده باشید که دارم چی میگم. پیمات شد yani. رئیس خانه سلام خواهد ازای سرچنید آقای دوستان، حالا بین راه موقع برگشت از مدرسه متوجه شدیم که نیروهای انتظامی دوباره در حال تخریب خانه‌های کانال‌های اشعاریه هستند. با این چه میدونن خونه ها رو خراب میکنن وقتی داخل کوهستان باشن، داخل طبیعت باشن، ولی بازم ساخت و ساز میکنن. چه حتما دلیلشو بعدا بهتون میگم چرا وقتی میدونن خونه هاشون رو خراب میکنن چرا باز ساخت و ساز میکنن. خب بریم دیگه، حالا
کارهای مهمتری داریم تا این خونه ها رو تماشا کنیم. ماشینم خراب شده متاسفانه، باید ببریمش تعمیرگاه. وای خواهم بعضی تلوها میبینم. دوباره دعوا، دوباره همون کسانی که دیشب دعوا کردن و تا صبح ادامه داشتن. داخل رستوران و حالا غذای بسیار لذیذ و خوشمزه‌ای رو سفارش دادیم. ذاتون خالی. قیمت این غذا هم 300,000 تومان هر دو تاشون شد که معادل چند دلار آمریکایی میشه. دوستان آره میگن مکارونی هاش کجاستش. مکارونی این بره کنم یه دونه مکارونی کافی باشه دیگه. حالا یه سس قرمزی هم یه دونه هم از اینا. یه دونه هست. متاسفانه مایه مکارونی ندارم. نه رو گذارم آیا سنی بی زحمت اینو نسان اینه چلی قربونت از اسم هم چه خبر ده؟ سلام قربون قربونت از قابل نیست. تشکر قابل نیست. عزیز باش عزیز باش.
ورزش سنده؟ 76 تو بستنی داشتی؟ 79 ما در خدمتی. دست فرمزم در دست خیلی در ممنون نکنه. دست در ممنون. خدمت. سلام برسون. موفق باشید. عزیزم خدا خدا حافظ. قربون خدا. O você? Não tinha visto não. خواهی کنم رو قبل این نگیرم نه؟ میخوام؟ روزی
بس مطلع بس بابا آماده؟ دستگیر بود؟ اصلا مسکوسی یه وقت این نیست işte böyle. Bismillahirrahmanirrahim. And says you. That's all. یه خانوم هم ریز منش در کامل این شکل زیاد میرم واسه بسه یه ذره به من بیشتر بهتون بهتر نیستیم اشیاء دیگه رو با چنگال یه ذره مایه روی زمینش سه قسم شکلی
وضعیت سختم. روغن حالا روغن بسیارش یه چی پرملاتی اشترا روغن بریزم؟ مطمئنی؟ نزدیه مثلا؟ بس بشه چند که در شمس به همین راحتی؟ ها؟ حسین بیا همیشه قضا باشه چرا؟ خب ببینیم آماده شده یا نه. باید چش بزنیم مردم؟ این خب؟ مطمئنی؟ نیسیم برش کنم بسینی؟ ها؟ از رو فکر نکنی میتونه با باید چش بزنیم به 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 چه عطر و بوی ایش افشان عطر بوشه یه سکنی؟ ولی به نظر ما باید ذره بو میمونیم هم؟ آسیب زمینی داشت نیداره های چه سکنه بود آسیب زمینی داشت نداره من شیخه عطر و بو عجیب بزن شنه غذای بایی درست چیزی میگن خاملات دوستان حالا دفع اول من واقعا تجربه کافی اونم باز آزد یه گوشه ای از گردان من تمیز کنه اما شو واقعا عالیه اینقدر خوشمزه تا حالا هیچی نخوردم البته آشپزی چه خودکنی خوشمزه تر از نظریه
تاثیر زمینی ليش باید بیشتر بتازینی. سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. خب بین راه که میخواستیم به شهر برگردیم متوجه شدیم که حالا نیروهای دولتی در حال تخریب سایر خانه‌های کانال‌های عشایری بوده که من به اونها حق میدم و کار اونها رو قانونی میدونم، چون حالا زمین های اون اطراف جزء منابع ملی هستند و کسی مجوز ساخت و ساز در اون منطقه رو واقعا نداره. حتما واسهتون سوال پیش اومده که چرا وقتی میدونن دولت خونه هاشون رو خراب میکنن بازم در همون منطقه خونه درست میکنن. خب این میخوان که این ساخت و ساز رو همچنان ادامه بدن و وقتی ساخت و ساز به پایان میرسه و سناریوی جدیدی واسه فیلم برداری ندارن، منتظر هستن که یک نفر یا دولت خونه‌های اونها رو خراب کنه و از این طریق بازدیدهای بیشتری رو هم کسب کنه و دوباره شروع به ساخت و ساز کنن و همچنان به تولید محتوا بپردازن. سوالاتی پرسیدین که شاید واسهتون جالب باشه. آیا ایران فقط یک کشور بیابانی است؟ خیر، تنوع جغرافیایی در ایران بسیار متنوع هستش. وسط یعنی مرکز ایران دشت کویر و لوت هست. شمال یک منطقه بسیار سرسبز با درختان بلند و منطقه غربی و جنوب غربی کوهستان‌های زاگرس و البرز هستند که مثل مردمان ایران استوار هستند و در این کوهستان ها انواع حیوانات و انواع پوشش گیاهی به وفور یافت میشه. در شمال ایران دریای خزر و در جنوب ایران خلیج فارس و دریای عمان قرار داره. آیا در ایران زنان اجازه دارند کار کنند؟ بله، زنان در ایران در حوزه‌های مختلفی مانند تدریس، مانند سیاست، دیگه پزشکی، مهندسی و غیره فعالیت دارند و بسیار از زنان ایرانی تحصیلات عالی دارند، مثل مریم میرزایی بود فکر کنم که برنده جایزه نوبل ریاضی هم شده بود. چرا ایرانی ها از چای اینقدر زیاد استفاده میکنند؟ خب چای بخش جدایی ناپذیر در فرهنگ ایرانیه. چای در زمان صفویه وارد ایران شد و به دلیل خواص آرامش بخشی که به مردم میداد و اینکه باعث نزدیک شدن افراد به همدیگه میشد، جایگاه ویژه‌ای نزد ایرانیان پیدا کردن و همواره از چای استفاده میکنن. آیا ایرانی ها فارسی صحبت میکنن؟ بله، زبان رسمی داخل ایران فارسی هستش، ولی اقوام متفاوتی در ایران وجود دارند که به زبانهای دیگری نیز صحبت میکنند، مانند اقوام بلوچ، ترکمن، ترکی، لری و عرب. خب دوست عزیزی نوشته بود من یک کلیپ از یک
توریست دیدم که به ایران اومده بود و گفته ایرانی ها بسیار مهمان نواز هستند و دلیل این مهمان نوازی رو از من خواسته توضیح بدم. در فرهنگ ایرانی مهمان هدیه‌ای از سوی خداوند هستش که به موجب اون باعث بیشتر شدن رزق و روزی و برکت در اون خونه میشه. به خاطر همین مهمان ها جایگاه ویژه‌ای نزد میزبان دارن. آیا ایران امن است؟ دوستان، حالا به غیر از این درگیری های محلی که شاید در سال چند بار در مناطق دور افتاده مشاهده کنیم، ایران نسبت به سایر کشورهای خاورمیانه برخلاف چیزی که در رسانه ها منتشر شده کشوری بسیار امنی هستش و بهتون قول میدم که یک سفر لذت بخش به ایران داشته باشید. آیا ایرانی ها موسیقی گوش میدهند؟ بله، موسیقی بخش جدای ناپذیری از فرهنگ ایرانی هستش و انواع موسیقی که مردم ایران گوش میدن موسیقی سنتی است، مثلا که استاد شجریان حالا نامدار این سبک هستن. راک، پاپ، رپ و غیره انواع سبک‌های موسیقی در ایران وجود داره و طرفداران زیادی هم داره. آیا تخت جمشید واقعا از دوران باستان باقی مانده است؟ بله، تخت جمشید نماد قدرت و عظمت ایران حدود 2500 سال پیش هستش که در اون زمان بخش بسیاری از کره زمین در اختیار ایران بود. میشه چند تا شاعر بزرگ ایرانی رو نام ببرید؟ خب، شاعران بزرگی در ایران وجود داشتن و زندگی کردن، مثل فردوسی، مثل مولوی، سعدی، حافظ، که واقعا اشعار و شعرهایی که سرودن بسیار زیبا و پرمعنی هستند. آیا در ایران مردم به سینما و تئاتر میرن؟ بله، سینما و تئاتر یک در ایران جایگاه واقعا ویژه‌ای داره و در این شهر متاسفانه چون شهر دور افتاده‌ای هستش سینمایی وجود نداره، ولی در بقیه شهرها هم سینما و هم تئاتر وجود دارن که مردم میتونن از اون استفاده کنن و واقعا تعدادی از فیلم‌های ایرانی در حد جهانی ساخته شدن و لول بسیار بالایی دارن. چرا ایرانی ها زعفران را طلای سرخ می نامند؟ زعفران یکی از گرانترین ادویه‌های داخل جهان هستش و که بیشتر در ایران هم کشت میشه و به سایر کشورها مثل روسیه صادر میشه. برداشت این محصول، یعنی تولید این محصول، واقعا زمانبر و سخت هستش، به همین دلیل به اون طلای سرخ میگن. چرا ایرانی ها در سفره‌خانه ها یه سنتی غذا میخورن؟ سفره‌خانه ها یک حس
نوستالژی و فرهنگ ایرانی رو زنده میکنه که مردم وقتی وارد اون مکان میشن حس میکنن که به گذشته برگشتن و اون مهربانی و اون دلسوزی مردم واقعا زنده میشه و یادآوری اون روزهای گذشته هستش. مردم ایران در حال حاضر به خاطر همین شرایط اقتصادی بسیار ضعیف و تورم بسیار بالا کمتر از خود مهربونی نشون میدن که واقعا من به اونها حق میدم. مشغله های فکری زیادی دارن و به خاطر همین شرایط اقتصادی بسیار بد سن ازدواج روز به روز در ایران رو به افزایش هستش. مثلا کسانی که قبلا در ایران زندگی می‌کردن اگر به 25 سال می‌رسیدن اونا رو مجبور می‌کردن ازدواج کنند ولی در حال حاضر می‌بینم تعداد افرادی رو که بالای 40 سال سن دارن ولی به خاطر همین شرایط بد اقتصادی حاضر به ازدواج نمیشن، چون میگن ما دوست نداریم نسل فقیر تحویل جامعه بدیم و بچه‌های خودمون طعم فقر و بدبختی رو بچشن. در اسلام با خودکشی چگونه رفتار میکنند؟ آیا این گناه نیست که جان خود را بگیری؟ خب در اسلام خودکشی یکی از بدترین و بزرگترین گناه ها شناخته شده، چون یعنی از خدا ناامید شدی، به خاطر همین قصد گرفتن جان خودت رو کردی. من خودم این مسئله رو تجربه کردم و واقعا پشیمونم از کارم و خدا خودش به هم کمک کرد تا به اشتباه هم پی ببرم و قدر زندگی الان و خدا رو بیشتر بدونم. در لردگان اگر پدر و مادر مخالفت کنند می توانند ازدواج کنند، چه عروس باشد و چه دوماد. حالا کمتر پیش میاد همچین مسئله‌ای که بخوام اینو توضیح بدم. اگر پدر و مادری حالا مخالف باشن و اون پسر و دختر عاشق هم باشن، نقشه فرار میچینن و با هم دیگه فرار میکنن و بعد از چند روز برمیگردن و عروسی میکنن. ولی خب اگه بخوایم از لحاظ قانونی حساب کنیم، دختر و پسر میتونن از طریق دادگاه اقدام کنن و بدون اجازه پدر و مادر با هم دیگه ازدواج کنن. شرط اصلی ازدواج داشتن رضایت پدر دختر هست و اگر دادگاه این تشخیص رو بده که این پسر و دختر از لحاظ بلوغ عقلی و جنسی به تکامل رسیدن و میتونن با هم دیگه خوشبخت بشن، این اجازه رو میده که با هم دیگه ازدواج کنن بدون رضایت پدر دختر. در کانال‌های دیگر می‌بینم که مردان هنگام احوال پرسی دهان یکدیگر را می‌بوسند. آیا در اون کشور طبیعی است؟ دوست عزیز، ما دهان همدیگه رو بوس نمی‌کنیم، بلکه گونه‌های همدیگه رو بوس می‌کنیم.
آیا واکسن ها در ایران رایگان هستند؟ بله، واکسن ها در ایران به صورت رایگان در اختیار عموم قرار میگیره، ولی داروها به این شکل نیست. بر حسب نوع بیمه‌ای که داری قیمت داروها متفاوته. صبح بخیر استاد، قیمت فرش 2.5 متر در 3 متر چقدر است و هزینه ارسال آن به برزیل چقدر است؟ این قیمت فرش واقعا بستگی به نوع و کیفیت اون فرش داره و فرش هایی هستن که از $100 شروع میشن تا مثلا $1500. فرش های ابریشمی که واقعا قیمت بسیار گرونی دارن و اگر فرش های دست بافت میخوای با کیفیت بسیار بالا و دوام بالا، فکر کنم حدود $1000 برآورد میشه و هزینه ارسال اون رو واقعا من نمیدونم، چون تا به حال به خارج از کشور چیزی نفرستادم. ولی خب در ویدیوهای قبلی که به اصفهان سفر کردم، از یک فرش فروشی فیلم برداری کردم که میتونید اون فرش فروشی رو، اون ویدیو رو ببینید و حالا اکانت اینستاگرام اون فروشنده رو هم در اون ویدیو ذکر کردم که میتونید شخصا مستقیم با اون شخص صحبت کنید. آیا نمیخوای یک زمین خریداری کنی و خانه خودت را بسازی؟ واقعا تصمیمش رو داشتم و حالا مقدار پسندازی رو که ضبط کرده بودم به خاطر همین خرید زمین بود، چه متاسفانه نتونستم حالا اون پسنداز رو نگه دارم و به داداشم دادمش. ولی خب سعی میکنم با گرفتن وام از بانک یک زمینی خریداری کنم و انشاءالله فردا صبح به بانک میرم تا شرایط گرفتن وام رو بپرسم. چرا آنها بدون قانون در کشور شما سلاح حمل میکنند؟ در همه کشورها نه جز ایران کسانی هستند که واقعا به قانون عمل نمی کنند و قانون شکنی می کنند. حمل سلاح در ایران و تیراندازی غیر قانونی هست، ولی خب کسانی رو مشاهده می کنیم که این قانون رو نادیده می گیرند و در ملأ عام تیراندازی می کنند، که این هم فقط در روستاهای دورافتاده و شهرستانهای دورافتاده مشاهده میشه. این سوالو من نمیدونم واقعا درست ترجمه شده یا نه. آیا می توانی با دختر مادرت و دختر خواهرت ازدواج کنی؟ نمیدونم درست ترجمه شده یا نه. نه، اگه واقعا درست ترجمه شده باشه نه، نمیتونی. دوستان حالا ببخشید نتونستم به سوالات بیشتری پاسخ بدم، ولی
هر چه سوال دارید و سوالی که واسهتون پیش اومده خوشحال میشم در قسمت نظرات بنویسید و من به اونا حتما پاسخ میدم. و واقعا موها من سفید شده، خودم هم پیر نمیدونستم، پیر شدم دیگه. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق، پیروز و طولانی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.